ورقتون حالا با توجه به تمرین نمیدونم عرضم به حضورتون که شاید میان ترم بگیریم، کل اینا میشه 20 نمره. یه پروژه‌ای هم هست که حالا اگر بچه‌ها خواستن انجام بدن نمره جداگانه خواهد داشت، یعنی نمره اضافه برای این 20 نمره خواهد داشت که حد اکثر تا 5 نمره است. یعنی کسی که تمام امتحانش شده 15، 5 نمره هم پروژه انجام داده باشه براش 20 رد میشه، یا شده 5 نمره هم اگه پروژه رو گرفته باشه میشه چند؟ میشه 10 و 10 براش رد میشه. دقت کردید چی شد؟ پس اینو دقت داشته باشید. مطلب بعد اینه که سر موقع سر کلاس حاضر بشید، چون من وسط درس هی باید برگردم شما رو وارد کلاستون بکنم. چون بعضی‌ها سعی بکنید با یوزرنیم پسورد خودتون وارد بشید که دیگه به صورت مهمان وارد نشید که از کلاس عقب نیفتید. خب خوشبختانه چون من قلم نوری دارم، توی این درس هم شما بهتر میفهمید هم من راحتتر میتونم درس بدم. یعنی اینکه از روی PDF بخوام بخونم و شما گوش بدید یه مقدار براتون مشکل هست، چون این درسیه که با شکل بکشیم بنویسیم. بودن قلم نوری بسیار کمک میکنه به کیفیت ارائه. صفحه رو به اشتراک میذارم، طبق صفحه اشتراکی با هم دیگه کار میکنیم. ببینید اینجا عرضم به حضورتون که صفحه رو الان شما میبینید دیگه، درسته؟ فقط سمت راست پایین یه مقدار سیاه میبینید. اوکی؟ اوکی. خب اونجا من شما رو دارم میبینم و پیغام‌های شما رو میبینم. اولین فصلی که با هم کار خواهیم کرد آقای یاوری کدگذاری هست و مبناها، که حالا اینا رو این فصل رو شما توی هنرستان هم خوندید، یه چیزایی بلدید، ولی یه چیزایی اضافه هم اینجا خواهیم کنیم. دومین مطلب جبر بول هست که فوق‌العاده مهمه و باید دقت داشته باشید که کسی فصل 2 رو یاد نگیره اصلا این درس رو میافته. سومین مطلب مدارات ترکیبی هست. چهارمین مطلب مدارات ترکیبی نمونه هست و پنجمین مطلب مدارات ترتیبی هستش. یعنی 5 تا فصل شما میخونید که فوق‌العاده مهمم هست. 5 تا فصل میخونید که فوق‌العاده مهمم هست. توی کدگذاری کد و کدگذاری انواع کدا رو میخونیم و مبناها هنرستان شما مبناها رو خوندید و اینجا چیزای اضافه تر هم بهش اضافه میشه. جبر بول پایه و اساس و معماری مدارات الکترونیکی رو خواهیم گفت که توسط جورج بول درست شده و مطرح شده، روی 01 کار میکنه. اینو خواهیم گفت. توی مدارات ترکیبی همون جبر بول رو تبدیل میکنیم به عرضم به حضورتون که مدارات گیت های مختلف مثل اند و اور و ایکس اور و ایکس نور و نات و اینا. و توی مدارات ترکیبی نمونه میایم درباره فلیپ فلاپ و عرضم به حضورتون که درباره رجیسترها و درباره مالتیپلکسر و دی مالتیپلکسر و جمع کننده و تمام جمع کننده و نیم تفریق کننده و تمام تفریق کننده و
یعنی مدارات داخل ALU و ثبات و توی مدارات ترتیبی درباره شمارنده و شیفت رجیسترها و اینجور مسائل صحبت خواهیم کرد. تا اینجا سوالی هست؟ اوکی. خب بریم سراغ مطلب درسیمون. من یه چند تا مطلب میگم، خیلی وارد نمیشم چون کلاس کامل نیست. اصل کارمون از جلسه بعد هستش، فقط یکی دوتا مطلب میگم و بعدم کلاس رو تمام میکنیم تا جلسه بعد. بریم از مبناها شروع کنیم. تو هنرستان خوندیم که سریع اینا رو بگیم. 10/2 تبدیل مبنای 10/2. مثلا 37 در مبنای 10 چند در مبنای 2 هستش. اینو میخوایم با هم کار بکنیم. 37 در مبنای 10 چند در مبنای 2 هست. دقت کنید میشه 37 تقسیم های متوالی بر 2. تقسیم بر 2 میشه چقدر؟ بذارین گل پسرمونم وارد کلاس بکنیم. ببین وقتی مهمان، آیا مهندس که مهمان میای وقتی کلاس رو میگیری دیرم میای، منم باید کلاس رو قطع بکنم تا شما رو وارد کلاس بکنم. با یوزرنیم خودت بیا. خب میشه 18 میشه 2 تا 18 تا 36 تا میشه چند؟ میشه 1. 18 تقسیم بر 2 میشه 2 9 تا 18 تا اینجا چیه؟ 0 باقی مونده. یعنی باقی مانده باید 0 و 1 باشه فقط توی مبنای 2. 9 تقسیم بر 2 2 4 تا 8 تا 1 باقی مونه. 4 تقسیم بر 2 2 2 تا 4 تا 0 باقی میمونه و 2 تقسیم بر 2 1 2 تا 2 تا 0 باقی مونه. از این ور به این ور میخونیم و از این ور به این ور مینویسیم. پس میشه 1 0 0 1 0 1. این شد مبنای 2 که همه بلد هست. ولی سال 76 من یه روشی درست کردم به نام رشته طلایی برای اولین بار توی ایران که تو کتاب قلمچی هم اون موقع دادم. من تقریبا 16-17 سال طراح آزمون‌ها بودم، 2 سالم طراح آزمون‌های کنکورتون بودم که اون سال دادم. الان تو کتاب هنرستانتون اومده ببینید که اسمی از ما ببرن این روش رو گفتن که اگه نمیدونم تو هنرستان یادت باشه کاهش وزن ها بهش میگن، ولی اسم اصلیشو من اون موقع گذاشته بودم رشته طلایی. دقت کن کتابتون 2 سال اومده، کتاب من سال 77 تو قلمچی چاپ شده، یعنی تقریبا چند سال پیش میشه 17 سال پیش قلمچی چاپ شده مهندس. 17-18 سال پیش دیگه. خب اینجا نگاه کن مهندس، رشته طلایی اینه. ببین 1 2 ساده است دیگه، ضرب در 2 کن دیگه. 4 8 16 32 64 128 256 512 1024 الی آخر 2048 4096 اینجا به ترتیب. خب همین 37 رو نگاه کن مهندس. 37 آیا تو این رشته هست؟ بله هست یا نیست؟ نیست. ولی کوچکتر و نزدیکتر بهش هست. 32 هست. پس به جاش 1 میذاریم. 32 رو از 37 کم میکنیم. عدد چند میشه؟ میشه 5. آیا 5 تو این رشته هست؟ نیست. ولی کوچکتر و نزدیکترین بهش چنده؟ 4. 4 رو از 5 کم میکنیم میشه چند؟ میشه 1. 1 هست. تمام. پس این میشه مبنای 2 که الان شما اینجا میبینید. مثلا 76 همین 76 آیا 76 تو این رشته هست؟ نیست. ولی کوچکتر و نزدیکترین بهش یعنی 64 هست.
پس 76 اینم 64. جواب میشه چند؟ 12. آیا 12 کوچیکتر تو این رشته هست که نیست؟ کوچیکترین و نزدیکترین بهش چند؟ 8. 8 یک میذاریم، 8 رو از 12 کم میکنیم میشه چند؟ میشه 4. آیا 4 تو این رشته هست؟ بله هست. بقیه رو چی میذاریم؟ 0 میذاریم. این میشه مبنای 2. همه فهمیدن؟ خب ساده است. بریم مطلب بعدی. مطلب بعدی ببینیم چیه. مطلب بعدی این هست. نگاه کن. تبدیل مبنای 2 به 10. نگاه کن. این هست 1 1 0 0 1 1 1 0 1 در پایه 2 چند در پایه چند؟ 10. خیلی ساده است. البته این خیلی زیاد شد، می‌خواستیم یه عدد کوچیک‌تر به دست بیاریم. همین خیلی دیگه بزرگش نکن. خب برای حل این چی میشه مهندس؟ خیلی ساده است. میگیم 1 اولین عدد ضرب در 2 به توان چی؟ 0 به علاوه 0 ضرب در 2 به توان 1 به علاوه 1 ضرب در 2 به توان چی؟ 2 به علاوه 1 ضرب در 2 به توان چی؟ 3. خب یعنی ضربای متوالی در توانهای مختلف 2. 2 به توان 0 میشه چی مهندس؟ میشه 1. 1 هم ضرب در 1 میشه 1 به علاوه 0 ضرب در هر عددی میشه 0 به علاوه اول میبینیم که توان دیگه 2 به توان 2 میشه چند؟ 4. 4 ضرب در 1 میشه 4 به علاوه 2 به توان 3 میشه چند؟ 8. 8 ضرب در 1 میشه 8. خب اینو جمع بزن. 8 و 4 12 با 1 13. خب ببینیم این آقای مهندس کیه که پشت کلاس؟ مهندس سر موقع بیا. همه اینو فهمیدن؟ خب روشی که من برای اون سال 76 درست کرده بودم این بود. نگاه کنید. میگیم که 1 0 1 1 رشته طلایی روش بچین. اونایی که 1 هستن نماینده هاشون رو با هم جمع کن میشه 13. تمام. اونایی که 1 هستن بالاشون رو جمع کن. مثلا این 1 1 1 0 0 1 0 1 رشته طلایی رو بچین میشه 1 8 16 32 64 128. اونایی که 1 هستن بالاییاشون رو چیکار کن؟ جمع کن. یعنی این اعداد رو با هم جمع کن. اوکی؟ همه فهمیدن؟ خب صدا میاد بچه‌ها؟ خب دقت کنید. دقت کن مهندس. بریم سراغ این. میگه 137 در مبنای 10 چند در مبنای 6 و 3 5 2 4 در مبنای 7 چند در مبنای 10. حلش کنید سریع. من صدا رو قطع میکنم شما حل بکنید و جواب بدید.
بریم ببینیم که چی شد مهندس. نگاه کنید مثلا برای این سوال 137 تقسیم بر 6 میشه، درسته؟ چه عددی میشه؟ برای فعلا 2 12 درسته، 1 17 اینم میشه چند؟ 2 میشه چند؟ 2 6 تا 12 تا 5 تا باقی میمونه. این درسته. بعد این ضرب در تقسیم در 6 میشه 3 6 تا 18 تا، ارزم به حضورت که 4 تا باقی میمونه دیگه، پس میشه 3 4 5. پس دقت کنید فقط 10 و 2 اینا نداریم ها. یه دفعه میگید 10 به هر مبنای تقسیم، هر مبنای به 10 ضرب میشه دیگه. این چی میشه؟ میشه 4 ضرب در 7 به توان 3، 2 ضرب در 7 به توان 1 به علاوه 5 ضرب در 7 به توان 2 به علاوه 3 ضرب در 7 به توان 3. اوکی؟ خب حالا تا همینجا کافیه مهندس. یعنی فقط خواستم یه اشاره بکنم. برگردیم توی صفحه اصلیمون، یه حضور غیاب بکنم. جلسه بعدم دقت داشته باشید که حتما باید سر موقع بیایید سر کلاس وگرنه غیبت می‌کنید. خب ببینم این ببینید با اسم خودتون حتما وارد بشید. البته این جلسه که هیچی، حالا با اسم خودتون وارد بشید و وقتی هم اسمتون رو خوندم یه کلاسی حالا هر چیز دیگه. آقای علی آدینه پور هستن؟ بله، فقط همون اسامی که میخونم. آقای مهدی امجدی داریان، آقای امیر حسین پناهی، آقای محمد رضا جماعتی، آقای کوروش جوانرودی، آقای سید محمد رخشانی، آقای رخشانی، فقط آقای رخشانی نیست، آقای رشون ملی، آقای امیر حسین سوری، آقای سید جلال اقدم، سید جلالی، سید حسین سید جلالی، آقای محسن سیفی، آقای محمد رضا شاه بهرامی، آقای شیرزایی نژاد، آقای عارف عرفان عارف، آقای علیرضا فتحی، آقای فروردین، آقای فلاح، آقای قاسمی، آقای قشقایی، آقای کریمی حمیدرضا، آقای محمد رضا کریمی، آقای گودرزی، آقای مباشر امینی، آقای محتشمی، آقای مختاری، آقای مهام سیدعلی مهام،
آقای مهرانپور، آقای نجفی فر، آقای هاشمی، سیدعلی هاشمی، قهیه نمه قوهیه، آقای یاوری، آقای یوسفی. خب کسی هست اسمشون نخونده باشم؟ بله. خب دوستان، جلسه بعد همه دوستانی که میشناسید کلاس گرفتن حتما بگید که سر کلاس حاضر باشن، وگرنه غیبت میکنن. 3 جلسه بیشتر بشه غیبتشون، یوسفی خوندم دیگه، 3 جلسه غیبت بیشتر داشته باشن کلاسشون حذف خواهد شد. سوال چیزی ندارید؟ خداحافظ. خداحافظ.